شما. سفارش دادی؟ دست شما در نکنه واسه سلام. برای دستمالی ما بکش هر کاری توش داری کاسه داری؟ پیدا کنیم ما سراشه برای دارم بریم راستی حواسم خیلی زیبا.
چقدر قشنگ شد. چون دارم با صدا کار میکنم دست یا بزن به نظرم. چی؟ به سوی خدا بروید. یا اول فصل. من نبودم بچه یکی چای رو گردن میگیره. بله باید بریزیم بله من سرشون میخواه بریزی روش. خب بریزی. انقدر اینجا دوتا رو گیره رفت کالیفورنیا. چی بزرگ کردیم بریزم. رفتن ما. باید فیلم بشه بابیه برداریم قبول باشه قبول هر هم بزن محمد علی شما حریم خود خانم نیازی عالی. خانم خسته نباشین واقعا عالیه همه خیلی عالی. قربون دست دادم دسته برای برنجه خیلی خوبه من فهمم زبون بسته بدیم من پنیر بریزم. من برلی نمیریزم ای بابا آقا این برنج رو جابجا کنی زهرا چیزی نمیتونه بخوره. بچه خوبه باز جای آزمایشیه و بعد من بود. همه عکس بچه اصلا بابا واقعا چیز بود بعد بریم شرکت ریحان اینا به نظرم بریم اول اون. حالا نیاز نبود خاموشش هم میکردیم خوب بود. نه برای اذیت خورده این بره تو ای بابا بذاریم. ایچی کلامو. بعد آواز